سیومین روز بهمن ماه برابر با 19 فوریه سال 643 خورشیدی برابر با 1265 میلادی، در گذشت اسیر دین ابهری، فیلسوف، منجم و ریاضیدان ایرانی از شاگردان امام فخر رازی و کمال الدین ابن یونس. سال 851 خورشیدی برابر با 1473 میلادی، زادروز نیکولا کوپرنیک، منجم و ریاضیدان لهستانی که پس از مطالعات نجومی بسیار اعلام کرد که با حرکت چرخشی زمین طی 24 ساعت به دور خود موافق است، اما چون با این عمل مطلبی را که از قرنهای گذشته مطرح شده بود زنده کرده بود، باز همان مخالفت‌ها و مشکلات به وجود آمد و او برای آنکه به زندگی آرامش ضربه‌ای وارد نکنند 40 سال از انتشار افکار و عقایدش صرف نظر کرد. سال 1052 خورشیدی برابر با 1674 میلادی، جنگ سوم انگلستان و هلند با امضای پیمان صلح وستمینستر پایان یافت و دولت هلند منطقه نیو آمستردام در آمریکای شمالی را به انگلستان واگذار کرد. سال 1216 خورشیدی برابر با 1838 میلادی، آغاز لشکرکشی محمد شاه قاجار به هرات در افغانستان امروزی. سال 1256 خورشیدی برابر با 1878 میلادی، توماس ادیسون اختراعش گرامافون یا همان فونوگراف یا جعبه ساز را به ثبت رسانید. سال 1303 خورشیدی برابر با 1925 میلادی، 4 روز پس از تصویب مجلس شورای ملی، دال بر عزل احمد شاه قاجار از فرماندهی کل قوا، ژنرال رضا خان پهلوی رسما فرمانده کل نیروهای مسلح ایران شد. سال 1320 خورشیدی برابر با 1942 میلادی، در یک حمله نیروی هوایی امپراتوری ژاپن به استرالیا که بیش از 250 بمب افکن ژاپنی شرکت داشتند، صدها تن در منطقه داروین کشته شدند. سال 1329 خورشیدی برابر با 1951 میلادی، در گذشت آندره ژید، نویسنده فرانسوی و برنده جایزه ادبی نوبل. سال 1330 خورشیدی برابر با 1952 میلادی، در گذشت کنوت پترسون، معروف به هامسون، نویسنده نروژی و برنده جایزه ادبی نوبل که نویسنده ای زبردست و شاعری شگفت‌انگیز و از بزرگترین نویسندگان و چهره‌های ادبی قرن بیستم به ویژه در ناحیه اسکاندیناوی به شمار می‌رود. سال 1351 خورشیدی برابر با 1973 میلادی، بانک بیمه ایران و بانک اصناف زیر نظر بانک مرکزی قرار گرفتند و مدیران آن از طرف بانک مرکزی تعیین شدند. سال 1357 خورشیدی برابر با 1979 میلادی، سفارت فلسطین در محل سابق سفارت اسرائیل در تهران گشایش یافت.